تا حالا شده انقدر تنبلی کرده باشی که از دست خودت کلافه و خسته شده باشی؟ امروز میخوایم به 7 راه حل برای جلوگیری از تنبلی اشاره بکنیم. اگه دوست داری همراه شو. Welcome to Moji Talk. خلاصه این ویدیو 7 راه حل برای جلوگیری از تنبلی. 1. تعریفتون از خودتون که به صورت طبیعی فکر میکنید آدم تنبلی هستید. 2. به نظر روانشناسان به 8 دلیل زیر احتمال تنبلی وجود داره. تنبلی ناشی از خستگی، تنبلی ناشی از پشیمانی، تنبلی ناشی از شرم درونی، تنبلی ناشی از ترس اجتماعی، تنبلی ناشی از روان رنجوری یا اضطراب در هنگام مواجهه با چالش‌های جدید، تنبلی ناشی از عدم اطمینان، تنبلی ناشی از بی‌تفاوتی زیرا اهمیتی نمیدهید، تنبلی ناشی از تعریف خودمون از خودمون. 3. مسیر خودتون رو دوباره کشف کنید. 4. ارزش کارتون رو بشناسید که چرا دارین این کار رو انجام میدید. 5. مبادله کار و استراحت. 6. تغییرات و پیشرفت‌هاتون رو اندازه بگیرید. 7. با خودتون مهربون باشید. آیا شما خودتون رو واقعا یه فرد تنبل میدونید؟ تعجب میکنید از اینکه چه تعداد افرادی خودشون رو آدم تنبلی میدونن و در واقع خودشون رو تسلیم زندگی کردن، در صورتی که پشت این تنبلی دلایل مختلفی وجود داره. تنبلی ذاتی انقدر رایج نیست. در واقع تعداد بسیار بسیار کمی از افراد هستن که بالذاته و بالفطره آدمای تنبلی باشن. بیشتر آدمایی که خودشون رو تنبل میدونن پشت دلایلی قایم میشن. این دلایل میتونه شامل این باشه که شما با خود کنترل کردن یا خود انضباطی مشکل داشته باشید، یا حتی ترس ها و ناامنی هایی که شما نسبت به خودتون دارید باعث میشه که به شما این حس القا بشه که شما بالفطره آدم تنبلی هستید، در صورتی که این ترس ها و ناامنی ها شما رو در منطقه امن خودتون به دام میاندازه و نگه میده و نمیذاره که از اون خارج بشید. و این به ذاته به معنای اینکه شما فرد تنبلی هستید نیست، بلکه به این معنا هستش که شما مشکل رو درست نمیبینید. برای بهره‌وری و کارآمدی شما باید به توانایی‌های خودتون باور داشته باشید. اما تا زمانی که فکر می‌کنید که آدم تنبلی هستید و خودتون رو تسلیم زندگی و تسلیم این ایدئولوژی نسبت به خودتون کردید، این تغییر پیدا نمی‌کنه. نکته دوم، روانشناسان عقیده دارن که تنبلی اغلب محصول جانبی یک موضوع عمیق‌تری هستش و میان تنبلی رو در 8 دسته تقسیمش میکنن و میان 8 عامل هستش که باعث ایجاد تنبلی میشه که اینجا میخوایم بهش اشاره بکنیم. دسته اول تنبلی به خاطر خستگی هستش. شما ممکنه که در بیشتر مواقع بیان بگین که من خسته هستم، انرژی ندارم، نمیتونم مولد باشم، نمیتونم یک کسی باشم که کارها رو انجام میده و به پیش میرونه. این به خاطر خستگی فیزیکی شما نیست، بلکه این به خاطر این هستش که شما از خودتون مراقبت نمی‌کنید. این مراقبت نکردن از خود باعث ایجاد خستگی در شما میشه و این خستگی این القای ذهنی رو در شما به وجود میاره که شما تنبل هستید. نکته دوم، پشیمانی. بعضی از مواقع شما احساس میکنید که دیگه خیلی دیر شده برای اینکه بخواید یک کاری رو شروع بکنید و یا اینکه یک موضوعی رو پیگیری بکنید و یک کار جدید رو به پیش برونید. شما احساس میکنید که از همگامان خودتون عقب هستید و اون حس باعث میشه که شما نخواهید که کارا رو به جلو و به پیش برانید و باعث میشه که احساس بکنید که تنبلید. نکته سوم، شرم درونی. این به طور غیر قابل باور کردنی میتونه شما رو غیر مولدتون بکنه، میتونه ذهنیت شما رو نسبت به خودتون خراب بکنه و میتونه باعث بشه که شما به سمت تنبلی برید. در واقع اون شفقت و مهربونی که باید نسبت به خودتون داشته باشید رو ندارید و در گذر زمان باعث میشه که از خودتون ناامید بشید و این ناامید شدن از خودتون باعث میشه که در نهایت تبدیل به چیزی بشید که سالها ازش فرار میکردید و نمیخواستید که لقب یا تایتل تنبل بودن رو به خودتون بدید. 4. ترس اجتماعی. شما یک کاری رو شروع به انجام دادن نمی کنید زیرا می ترسید که اون تصویر ذهنی که از خودتون ساختی در ذهن بقیه خراب بشه و نابود بشه، فقط به خاطر اینکه شکست خوردی و در تلاش‌های اول و دوم موفقیت‌آمیز نبوده و موفقیت نرسیدید. دسته پنجم استرس، اضطراب یا روان رنجوری هستش. یعنی چی؟ یعنی انقدر میترسید از انجام دادن یک کاری که حاضر نیستید اصلا اون کار رو امتحان بکنه، حاضر نیستید که برین یه تلاشی بکنید براش، یه بار امتحانش بکنید ببینید میشه یا نمیشه. شماره 6 تنبلی هستش که از عدم اطمینان ایجاد میشه. باید اینو بدونید که انجام دادن خیلی از کارها پیچیده است و اینجوری نیستش که از همون اول مسیر کاملا برای شما مشخص باشه. در این شرایط باید یاد بگیرید که هر چالشی یه سری ابهاماتی رو با خودش داره و شما باید سعی بکنید که اون ابهامات رو در آغوش بگیرید. 7. بی‌تفاوتیه.
وقتی شما نسبت به همه چیز بی تفاوت هستید، این میتونه نشانه از استرس زیاد و یا افسردگی هم باشه. در مرحله بعدی اینکه شما باید یاد بگیرید اون چیزی که برای شما مهم هستش رو کشف بکنید و پیداش بکنید. و در نهایت تعریف ما از خودمون هست. اون ذهنیتی که ما نسبت به خودمون داریم باعث میشه که بخوایم تنبل باشیم در گذر زمان، یا اینکه نه بخوایم که پیشرفت بکنیم و اون روح جاه طلبانمون تقویت بشه. این ما هستیم که تصمیم میگیریم که چه ذهنیتی نسبت به خودمون داشته باشیم. برگردیم به 7 روش اثبات شده برای جلوگیری از تنبلی. روش سوم، مسیر خودتون رو دوباره کشف کنید. از خودتون سوال بپرسید که اگر همه اون چیزی که الان هستش رو رها بکنید چه اتفاقی میفته؟ خودتون رو در 5 سال بعد، 10 سال بعد کجا میبینید؟ اگر 5 سال آینده، 10 سال آینده همین روشی که الان هستید رو ادامه بدید، آیا به اون آرزوهایی که در ذهنتون هست خواهید رسید یا نه؟ شما باید به آینده نگاه بکنید تا ببینید که اولویت‌های شما چیا هستن. این اولویت‌ها میتونه در طی زمان تغییر بکنه. به همین خاطر گاهی وقتا لازمه که یه مقدار صبر کنید، مسیرتون رو بخواید دوباره بازبینی کنید، همه چیز رو رها کنید و از اول شروع کنید. اینکه در مسیر درستی نباشی میتونه به شما انگیزه بده که بخواید همه چیز رو اصلاح کنید و ببریشون توی اون مسیری که فکر میکنید که درست تره. نکته 4، شناسایی ارزش کارتون. برای خیلی از آدما ممکنه که حتی بعد از بهبود و اصلاح اون مسیری که داشتن میرفتن و هدف چینی کردن، هدف گذاشتن برای خودشون، اینکه ببینن که اون چیزی که مد نظرشون هست بهش نمیرسن زود، باعث بشه که ناامید بشن. اگر میخواین که این باعث این نشه که تنبل بشین، باید هی و مداوما از خودتون بپرسید که چرا دارین این کار رو انجام میدین؟ دلیلی که پشت انجام دادن این کار قرار گرفته چی هستش؟ مثلا میخواین یه عادت جدید رو در خودتون ایجاد بکنید، روی یک دفترچه شروع کنید به نوشتن. اول عادت رو بنویسید، چی میخواین در خودتون تغییر بدین. بعد دلیل این که میخواین اون کار رو در خودتون تغییرش بدید رو برای خودتون بنویسید. بعد اینکه چه کارهایی رو دارین انجام میدین و آیا اون کارها شما رو به اون مقصودتون میرسونه رو هم بنویسین برای خودتون. شماره 5، مبادله کار و استراحت. این به چه معنا هستش؟ بسیاری از مردم فکر میکنند که مولد بودن و تنبل نبودن و اون آدمی که همیشه کارها رو داره انجام میده به این صورت هستش که باید بدون وقفه، بدون استراحت، پشت سر هم کارها رو انجام بدن، جلسه پشت جلسه، پروژه پشت پروژه، همه کارها رو به پیش ببرن، در صورتی که این اصلا امکان پذیر نیست. شما اگه از خودتون انتظار اینو داشته باشین که 24 ساعت شبانه روز از اون 12 ساعتی کار میکنی پشت سر هم باشه، هیچ استراحتی بینش نباشه، این در واقع باعث نمیشه که بهره وری کار شما زیاد بشه. در واقع استراحت داشتن یک راه حل مفید برای افزایش بهره وریه، اما باید بدونیم که چطوری از استراحتمون استفاده بکنیم. شما باید استراحت رو دلیلی برای انجام دادن کارهاتون قرار بدین. میایم از این روش ذهنمون رو گول میزنیم. شما در نظر بگیرید که میخواین نیم ساعت یه شو مورد علاقتون رو نگاه بکنید. ما به ازای هر نیم ساعت شما 90 دقیقه باید کار مفید انجام بدید. یعنی نسبت انجام دادن کار مفید به تنبلی کردن یا استراحت کردن بایستی 1:3 باشه و این باعث میشه که به خاطر اینکه میخواین اون شو رو ببینید شروع میکنید کاراتون رو پشت سر هم انجام دادن تا بتونید به اون شوه برسید. و در واقع تعیین محدودیت ایجاد کردن برای مغزتون باعث میشه که شما بهتر بتونید مغزتون رو کنترل بکنید. ساعات کاری برای خودتون در نظر داشته باشید، ساعات استراحت در نظر داشته باشید، یک روتینی رو دارین که در واقع به هر دو کار میرسین. اینطوری نیستش که فقط کار کنین یا فقط استراحت داشته باشین و عملکردتون هم بهتر و بیشتر میشه. وقتی که دارین استراحت میکنید به یک سری کارهاتون رسیدین که جایزش این استراحت کردنه. در این شرایط شما احساس گناه نسبت به خودتون ندارین. احساس گناه نسبت به اون زمانی که دارین برای استراحت کردن، برای اسکرول کردن، گشتن تو فضای مجازی یا هر کار دیگه ای رو میگذرونید رو نداشته باشین و اون استراحت کردن براتون جذابتر، شیرینتر و بهتر میشه. پس روز خودتون رو با استراحت‌های کوتاه تقسیم بندیش بکنید تا بهره وری بیشتری داشته باشید. شماره 6، تغییرات و پیشرفت‌های خودتون رو اندازه بگیرید. یادتون نره که وقتی دارین پیشرفتی رو انجام میدین، وقتی دارین تغییر رو توی کارهاتون به وجود میارید، همه اونها رو یادداشت کنید، برای خودتون بنویسید، رکورد کنیدشون، به خاطر اینکه بعداً در شرایط سخت و زمانهایی که دیگه احساس می‌کنین که کارهایی که دارین انجام میدین نتیجه بخش نیستن، تاثیرگذار نیستن و هیچ اثری
بهتری رو شما نمیبینید، اون رکورد، اون پیشینه به شما کمک میکنه که ببینید از کجا شروع کردید و دارید به کجا میرید. ببینید که به چه موفقیت های همینجوری استپ به استپ، گام به گام رسیدید. در واقع ثبت کردن سخت تلاش کردن هاتون به شما این حس رو میده که تلاش کردن آخر سر به یک نتیجه‌ای ملحق میشه و به یک نتیجه‌ای میرسه و در واقع مفید خواهد بود و شما دست از تنبلی کردن برمی‌دارید وقتی که این سواقع رو می‌بینید و دوباره تلاش می‌کنید تا به مرحله بعدی و گام بعدی برسید. ثبت سوابقتون به شما این کمک رو میکنه که متوجه بشید که از چه مرحله‌ای به چه مرحله‌ای رسیدید و پیشرفت رو در کارتون ببینید و متوجه این مسئله بشید که پیشرفت کردن زمان میبره و طول میکشه و ناامید نشید و بخواید که ادامه بدید. شماره 7 و شماره آخر، با خودتون مهربون باشین. اگر در طی هر یک از مراحلی که شما دارین در کارهاتون انجام میدین تا پیشرفت بکنید لغزشی به وجود اومد، مکسی به وجود اومد، خودتون رو شماتت نکنید، خودتون رو سرزنش نکنید، با خودتون مهربان باشین. به خودتون این اجازه رو بدین که گاهی وقتا آدمیزاد به استراحت نیاز داره، گاهی وقتا ممکنه که به اون هدفی که در نظر داشته باشین نرسین و این هیچ اشکالی نداره. این به این معنی نیستش که هدف شما از بیس مشکل داره و اونو بعد از پنجره اتاقتون بندازی بیرون. نه، گاهی وقتا پیش میاد که یه سری مشکلاتی به وجود میاد که شما به اون چیزی که در نظر دارید نمیرسید. با خودتون در این شرایط مهربون باشید، دست خودتون رو بگیرید و به خودتون اجازه این رو بدید که گاهی وقتا خطا براتون پیش بیاد در اون زمانی که شما میخواین به یک چیزی برسید یا هدفی که در نظر دارین که میخواین بهش برسید. همه ما در زندگی بارها شکست خواهیم خورد. اجازه نده که این شکستا تو رو از خودت دور بکنه، عزت نفس تو رو از تو بگیره و اون امید و انگیزت رو نابود بکنه. بلکه با مهربانی اینجور وقتا دست خودت رو بگیر و به خود بگو اشکال نداره، من دوباره تلاش میکنم و به اون چیزی که در ذهن دارم خواهم رسید. این بود از ویدیوهای امروزمون. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو مشاهده کردین. حالا شما بهم بگین که چه چیزی باعث میشه که شما احساس تنبلی بکنید، چطوری با تنبلیتون مقابله میکنید. اگر نقدی، پیشنهادی، انتقادی دارین خوشحال میشم که توی کامنت ها برام بنویسید. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.